سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و این ویدیو مربوط به مقایسه دوربینای دوتا گوشی آیفون 13 پرو مکس و سامسونگ گلکسی S22 اولترا. هر دوی اونا گوشی‌های بسیار خوبی هستند و خب من طرفدار هیچ کدوم از اونها نیستم و سعی می‌کنم که توی این ویدیو به جزئیاتی بپردازم که ممکنه توی عکاسی یا تصویربرداری با این دوتا گوشی بهشون بر بخورید. خب از دوربین اولترا واید هر دوتا گوشی شروع می‌کنم که خیلی جالب بهتون بگم که هر دوی اونها 12 مگاپیکسلن و هر دوی اونها فاصله کانونی 13 میلیمتری رو دارن. این عددا نشون میده که تقریبا میتونید یه فریم مشابه رو وقتی که دارید با دوربین اولترا واید این دوتا گوشی عکاسی میکنید یا تصویربرداری میکنید داشته باشید. و از نظر تفاوت‌های اونا باید بهتون بگم که شارپنس عکسایی که با آیفون 13 پرو مکس میگیرید یه مقدار بیشتره، یه مقدار کنتراست عکس‌ها بالاتره و یه مقدار وایت بالانس عکسایی که با آیفون 13 پرو مکس میگیرید به سمت گرمی حرکت میکنه، یه تون زرد سبزی رو به عکس اضافه میکنه که خب این تفاوت‌های عمده‌ای که این دوتا دارن. داینامیک رنج هم یه مقدار توی عکسای سامسونگ S22 اولترا گسترده‌تره و نقاط بیشتری از در واقع سایه ها و روشنی ها رو شما میبینید که توی اونها جزئیات وجود داره. توی نور کم یا عکاسی به حالت نایت مود یه مقدار ماجرا متفاوت میشه. اون داینامیک رنج گسترده‌تر رو الان توی گوشی آیفون 13 پرو مکس داریم که میاد در واقع اون نقاطی که نور زیادی توی اونها وجود داره رو بهتر کنترل میکنه. ولی از اون ور ماجرا نویز ریداکشن سامسونگ S22 اولترا خیلی بهتره و شما وقتی که اون دو عکس رو با هم مقایسه میکنید میبینید که خیلی نویز کمتری توی عکسای گوشی سامسونگ وجود داره. و مورد آخر عکاسی ماکروه که خیلی به هم شبیه شدن، خیلی به هم نزدیک شدن، ولی به نظر من به خاطر اینکه میتونید با آیفون 13 پرو مکس یه مقدار به سوژه نزدیکتر بشید بازم میتونید عکسای بهتری رو با این گوشی ثبت بکنید. فقط یه نکته جالبی که راجع به گوشی سامسونگ S22 اولترا وجود داره اینه که به خاطر اینکه دوربین اولترا واید این گوشی یه جوری قرار گرفته که وقتی گوشی رو برعکس میکنید خیلی ارتفاع پایینتری رو داره، میتونید یه زاویه خیلی جالبتری رو باهاش تجربه بکنید که توی این عکسی که دارید میبینید سعی کردم این مورد رو بهتون نشون بدم. میرسم به دوربین اصلی که هر کدوم از این دوتا گوشی‌ها دارن یه لنز واید که توی گوشی آیفون 13 پرو مکس رزولوشن 12 مگاپیکسلی داره و 26 میلیمتره. توی گوشی سامسونگ S22 اولترا رزولوشن 108 مگاپیکسلی داره و فاصله کانونی اون 23 میلیمتر، یعنی به صورت پیش‌فرض میتونید یه فریم بازتر و وایدتر رو توی گوشی سامسونگ تجربه بکنید و به صورت پیش‌فرض دوباره چون رزولوشنش بالاتره احتمالاً جزئیات بیشتری رو توی تصویر داشته باشید که واقعاً هم اینجوریه. یعنی وقتی عکس این دوتا گوشی رو با هم مقایسه میکنید حتی توی همون حالت 12 مگاپیکسلی پیش‌فرض عکسای سامسونگ شارپ ترن، جزئیات بیشتری رو دارن، ولی از اون برای ماجرا عکسای آیفون بازم یه مقدار گرمترن و کنتراست بالاتری رو دارن. و باید به این موضوع اشاره بکنم که وقتی سویچ میکنید روی حالت 108 مگاپیکسلی دیگه واقعا از نظر سطح جزئیات سامسونگ قشنگ نسبت به آیفون برتری داره. ولی خب داینامیک رنج این گوشی‌ها تقریبا توی سطح قرار میگیره. دو تا نکته جالب هم راجع به اونها وجود داره. اول اینکه آیفون سعی میکنه که به تمامی عکس یه پترن خاصی رو بده که توی بعضی از عکس‌ها قشنگ این موضوع خودش رو نشون میده. و در مورد سامسونگ باید این نکته رو بهش اشاره بکنم که لنزش یه کاراکتر خاصی داره که بوکه‌هاش یه حالت گردی رو به خودشون میگیرن که اینم باز توی بعضی از عکس‌ها کامل خودش رو نشون میده. توی نور کم ماجرا یه مقدار متفاوت میشه و میتونید با گوشی آیفون 13 پرو مکس عکسای تمیزتر با نویز کمتر، شارپنس بالاتر، کنتراست بیشتر و همچنین رنگ‌های قدرتمندتر رو ثبت بکنید. دلیل این موضوع هم خیلی واضحه، به خاطر اینکه آیفون اومده توی سنسورش از تعداد پیکسل‌های کمتری استفاده کرده که اندازه اون پیکسل‌ها بزرگتره و میتونن نورگیری بیشتری رو داشته باشن. اما سامسونگ به خاطر اینکه رزولوشن بالاتری رو داره توی سنسورش باید تعداد پیکسل‌های زیادی رو در واقع بگنجونه که همین موضوع باعث میشه که همچین نتیجه‌ای رو از این دوتا گوشی داشته باشی. میرسم به دوربینای تلفوتو و اینو باید بهتون بگم که هر کدوم از این برندها یه رویکرد متفاوتی رو نسبت به چینش دوربینای تلفوتو توی گوشی‌هاشون اتخاذ کردن. آیفون از یه دوربین و لنز 77 میلیمتری استفاده کرده با رزولوشن 12 مگاپیکسل و توی گوشی سامسونگ S22 اولترا دو تا دوربین 10 مگاپیکسلی رو داریم که یکی از اونها فاصله کانونی 69 میلیمتری رو داره و اون یکی فاصله کانونی 230 میلیمتری رو داره. وقتی که عکسای زوم 3 برابری این دوتا گوشی رو با هم مقایسه می‌کنیم، یعنی همون لنز 77 میلیمتری گوشی آیفون 13 پرو مکس
و لنز 69 میلیمتری گوشی سامسونگ S22 اولترا. باید بهتون بگم که عکسایی که با آیفون 13 پرو مکس میتونید بگیرید یه مقدار شارپ‌ترن و کنتراست بالاتری رو دارن، ولی خب به خاطر اینکه میتونید بیشتر به سوژه نزدیک بشید با گوشی آیفون 13 پرو مکس، به نظرم که انتخاب بهتری میتونه باشه. ولی موقعی ماجرا عوض میشه که شما نیاز دارید که خیلی تصویر رو زوم بکنید و در اون صورت سامسونگ میاد یه راهکار فوق‌العاده بهتون ارائه میده و میتونید زوم 10 برابری اپتیکال رو با این گوشی تجربه بکنید که واقعا در مقایسه با زوم دیجیتالی که توی گوشی آیفون 13 پرو مکس دارید واقعا خیلی فوق‌العاده‌تر، خیلی عکسای بهتر و تمیزتری رو میتونید به واسطه این گوشی داشته باشید. توی نور کم به نظرم عکسایی که با آیفون 13 پرو مکس میتونید بگیرید تمیزترن، شارپ‌ترن و همچنین کنتراست بالاتری رو نسبت به عکسای سامسونگ S22 اولترا دارن. و نکته جالب در مورد گوشی سامسونگ S22 اولترا اینه که نسبت به نسل قبلی یعنی S21 اولترا عکاسی را توی دوربینای تلفوتو هم به این گوشی اضافه شده. یه نقصی که توی ویدیوی قبلی بهش اشاره کرده بودم وقتی که گوشی سامسونگ S21 اولترا رو با آیفون 13 پرو مکس مقایسه کردم به این موضوع اشاره کرده بودم که خب این خیلی جالبه و همچنین این قابلیت با آپدیت به گوشی سامسونگ S21 اولترا هم اومده. حتی میرسم به دوربینای سلفی که هر کدوم از این گوشی‌ها دارن یه دوربین 12 مگاپیکسلی با فاصله کانونی 30 میلیمتر توی گوشی آیفون 13 پرو مکس و یه دوربین 40 مگاپیکسلی با فاصله کانونی 25 میلیمتر توی گوشی سامسونگ S22 اولترا. بنابراین به صورت پیش‌فرض میتونید عکسای وایت تری رو با گوشی سامسونگ ثبت بکنید. یه مقدار داینامیک رنج به نظر من گسترده‌تر توی گوشی سامسونگ و همچنین عکسای شارپ تری رو بهتون میده. از اون ور ماجرا اگر به روتوش یا بیوتیفیکیشن پوست صورت علاقه‌مندین، عکسای آیفون فکر می‌کنم که برای شما گزینه بهتری باشه. حتی چشم‌ها رو هم میاد یه مقدار نورش رو بیشتر میکنه که یه مقدار از اون حالت طبیعی فاصله میگیره، اما ممکنه برای بعضیا جذاب باشه. میرسم به عکاسی پورتره و باید بهتون بگم که نسبت به نسل قبلی یعنی S21 اولترا، سامسونگ S22 اولترا پیشرفت بسیار جالبی داشته و وقتی که عکسای پورتره که با این دوتا گوشی رو ثبت کردید رو با هم مقایسه میکنید، قشنگ میبینید که سامسونگ چقدر بهتر عمل میکنه و دونه دونه موهای سوژه‌ای رو که ازش به صورت پورتره عکاسی کردید رو از بک‌گراند جدا میکنه. ولی وقتی عکسای آیفون رو نگاه میکنید میبینید که یه مقدار مشکل داره توی این موضوع. و نکته دوم اینه که اون بیوتیفیکیشن یا زیبایی پوست رو اینجا هم توی گوشی آیفون داریم و اگر به این موضوع علاقه‌مند هستید ممکنه که یه مقدار عکسای آیفون به نظر شما جذاب‌تر برسه، اما عکسای طبیعی‌تر رو میتونید به وسیله گوشی سامسونگ S22 اولترا ثبت بکنید. همونطور که میدونید میتونید به وسیله این دوتا گوشی از اشیا هم عکاسی بکنید و بک‌گراند اونا رو محو بکنید. وقتی که من عکسایی که با این دوتا گوشی میگرفتم رو با هم مقایسه کردم، قشنگ دیدم که بعضی جاها آیفون برتری داره، بعضی جاها سامسونگ برتری داره و نمیشه یکی از اونها رو نسبت به اون یکی ابزار بهتری برای عکاسی پورتره از اشیا دونست. میرسم به تصویربرداری با این دوتا گوشی و باید بهتون بگم که شارپنس ویدیوهایی که با این دوتا گوشی ثبت میکنید تقریبا توی لول قرار میگیره و یه مقدار ویدیوهای آیفون 13 پرو مکس به نظر من داینامیک رنج گسترده‌تری رو دارن، همچنین رنگ ها توشون قدرتمندتر به نظر میرسن، وایت بالانس درستری رو میتونیم با این گوشی داشته باشیم. اما نکته جالب اینه که سامسونگ نسبت به نسل قبلی یعنی S21 اولترا یه پیشرفت خیلی خیره کننده رو توی استابیلایزیشن داشته و وقتی که این ویدیوهایی که با این دوتا گوشی ثبت کردین رو با هم مقایسه میکنیم میبینیم که دقیقاً انگار که با گیمبال این ویدیو رو ثبت کردید. خیلی ویدیوی نرم و روون، نه اینکه ویدیوهایی که با آیفون 13 پرو مکس میگیرید بد باشه، ولی وقتی این دوتا رو با هم مقایسه میکنید به نظر من میتونید ویدیوی نرم و روونتری رو با سامسونگ تجربه بکنید. و قابلیت‌های ویژه‌ای که هر کدوم از این گوشی‌ها دارن، مثلا اینکه میتونید با رزولوشن 8K با گوشی سامسونگ تصویربرداری بکنید، اگرچه به نظر من این تصویربرداری وقتی معنی پیدا میکنه که از یه سه‌پایه استفاده بکنید. یا حالت پرو ویدیویی که توی گوشی سامسونگ وجود داره دستتون رو خیلی باز میذاره که بتونید خیلی حرفه‌ای با این گوشی تصویربرداری بکنید. از اون ور ماجرا به نظر من قدرت آیفون رو میتونیم توی کدک پرورز ببینیم که توی این گوشی وجود داره و بهتون یه ویدیوی خیلی با کیفیت بالا رو میتونه ارائه بکنه. و یه نکته جالبی هم که در مورد این دوتا گوشی امسال وجود داره اینه که سامسونگ یه پیشرفت بسیار چشمگیر رو توی حالت پورتریت ویدیو داشته. وقتی که ویدیوهای پورتریت ویدیوی گوشی S22 اولترا رو با ویدیوهای سینماتیک مود گوشی آیفون 13 پرو مکس مقایسه میکنید
می‌بینید که سامسونگ قشنگ پیشرفت کرده. اولا استابیلایزیشن دیگه حذف نمیشه وقتی که با این حالت تصویربرداری می‌کنید، استابیلایزیشن رو هم دارید و سوژه رو خیلی بهتر تشخیص میده، هم توی حالت 1x هم توی حالت 3x میتونید خیلی ویدیوهای پورتریت بهتری رو با این گوشی ثبت بکنید، کمتر دچار خطا میشه. ولی خب نه اینکه ویدیوهایی که با حالت سینماتیک مود آیفون 13 پرو مکس میگیرید بد باشه، ولی الان دیگه یه رقیب جدی برای گوشی‌های آیفون وجود داره. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشین. سعی کردم تا اونجایی که ممکنه تفاوت‌های این دوتا گوشی رو بهتون نشون بدم که با توجه به نیازتون احتمالاً برید سراغ اونی که بیشتر به دردتون میخوره. توی کامنت‌ها نویسید که به نظر شما کدوم یکی از اونها برتری نسبی رو نسبت به اون یکی دارن و میتونن ابزار بهتری برای عکاسی و تصویربرداری باشن. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.